سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز واسهتون داستان صدف دریایی رو میخونم، نوشته ی آقای ری برادبری. ترجمه این کار رو آقای پرویز دعوایی انجام داده و نشر ماهیون رو چاپ کرده. امیدوارم که لذت ببرید. صدف دریایی. دلش میخواست از جا بجهد و از خانه بیرون برود. از روی پرچین ها جست بزند، در کوچه قوطی های حلبی را شوت کند، رو به پنجره ها داد بزند که بچه های دیگر هم بیرون بیایند تا با هم بازی کنند. آفتاب بالا آمده بود و روزی بود پر نور و او الان اینجا افتاده بود، پیچیده در ملافه و لحاف و عرق کرده و عبوس و هیچ از این وضع دل خوشی نداشت. جانی بیشاب در رخت خوابش بلند شد و نشست و آب بینی را بالا کشید. شاخه ای از نور آفتاب که به درون اتاق تابیده بود، انگشت های پای او را گرم کرده بود. بوی آب پرتقال، بوی دوای سرفه و عطر مادرش که چند دقیقه پیش از اتاق بیرون رفته بود، هنوز در فضا پراکنده بود. سراسر نیمه پایین لحاف چلتیکه او با رنگ های سرخ و سبز و ارغوانی و آبی به پرچم های سیرک میمانست و چشم را خیره می کرد. پسرک در بستر جا به جا شد. به زمزمه شیفه کرد. میخوام برم بیرون، لعنت بر شیطون. مگسی وزوز کنان با صدای خشک و مسلسلوار بالهای شفافش درق و درق خودش را به شیشه پنجره میکوفت. جانی به مگس نگاه کرد. حال او را میفهمید. خودش هم بیتاب بیرون رفتن بود. چند باری سرفه کرد و از ذهنش گذشت که این سرفه پیرمردی علیل و فرسوده نیست. سرفه پسر بچه 11 ساله است که هفته دیگر همین وقت آزاد و رها خواهد بود تا از درخت‌های باغ مردم سیب بدزدد و با گلوله‌های کاغذی جویده شده معلم را به سطوح بیاورد. صدای تق تق خشک قدم‌هایی را بر کف تازه جلا داده شده راهرو شنید. در باز شد و مادرش به درون آمد. چرا نشستی آقا پسر؟ دراز بکش. حالا بهتره. راست میگم. دکتر گفته دو روز دیگه باید تو رخت خوابت بمونی. ترس و استراب دست بردار نبود. دو روز دیگه این همه وقت باید ناخوش بمونم؟ مادر با خنده گفت خب ناخوش که نه، ولی به هر حال رخت خواب. دستی به نرمی بر گونه پسرک زد و گفت آ پرتقال نمیخوای؟ پسرک گفت خالی یا با دوا؟ دوا؟ کدوم دوا؟ میدونم که دوا رو تو آ پرتقال میریختی که من نفهمم، ولی از طعمش معلوم بود. خب باشه، این دفعه بی دوا. چیه اون تو دستت؟ این؟ مادر جسمی گرد و براق را پیش آورد. جانی آن را گرفت. چیزی بود سفت و درخشنده و زیبا. دکتر حال که چند دقیقه پیش اینجا بود، اینو با خودش آورد و فکر کرد شاید خوشت بیاد که باش بازی کنی. جانی با کمی شک به آن خیره شد و دستهای کوچکش سطح صاف آن جسم را لمس کرد. من اصلا نمیدونم این چیه. چجوری میشه باش بازی کرد؟ لبخند مادر زیباتر از آفتاب بود. این صدف دریاییه. دکتر هال پارسال که به کنار اقیانوس آرام رفته بود، اینو تو ساحل پیدا کرده. خیلی خوب. ولی این چه جور صدفیه؟ نمیدونم. شاید خیلی وقت پیش جونوری دریایی توش زندگی می‌کرده. ابروهای جانی بالا رفت. یعنی این صدفه لونه اون جونوره بوده؟ بله، درسته. جدی؟ مادر صدف را به شکلی خاص در دست او جا داد و گفت اگه باور نمی کنی خودت گوش کن آقا پسر. ته صدف را بچسبون به گوشت. پسرک پرسید اینجوری؟ و صدف را به سوی گوش کوچک صورتی رنگش بالا برد و سفت به گوشش چسبان. خب حالا باید چه کار کنم؟ مادر لبخندی زد و گفت حالا اگه کاملا ساکت باشی و خوب گوش کنی صدای خیلی آشنایی رو میشنوی. جانی گوش سپرد. گوشش مثل گل کوچکی در حال شکفتن به نحو نامحسوسی بازتر شد و منتظر ماند. موج عظیمی پیش آمد و خود را به صخره ساحلی کوبید و متلاشی شد. جانی بیشاب فریاد زد دریا! وای مامان! اقیانوس! موج! دریا! در آن دوردست موج پشت موج به روی ساحل ناهموار می‌غلتید. جانی چشمهایش را محکم بست و لبخندی صورت کوچکش را چین انداخت. مادر گفت بله جانی، دریا.
ساعت‌های پایانی بعد از ظهر بود. جانی تکیه داده بر بالش، صدف دریایی را میان دو دست کوچکش گرفته بود و از پنجره بزرگ سمت راست بسترش با خنده به بیرون چشم دوخته بود. زمین بزرگ خالی آن سوی خیابان درست در برابر نگاهش بود. پسر بچه‌ها مثل یک مشت سوسک براشفته و پرتکاپو سر به دنبال هم گذاشته بودند و هر کدام به شکوه داد می‌زدند: نخه، من اول تو رو زدم، خودم کشتمت، تو همش جر می‌زنی، من یه سرراسته نباشم اصلا بازی نمی‌کنم. صداهایشان لخت و دور بر موج آفتاب به گوش می‌رسید. نور خورشید به رنگ زرد روشن آب دریا می‌مانست که در اوج مد تابستانی موج موج به پیش می‌خزید، امواجی کندپا و رخوت انگیز و گرم و تنبل. مد همه چیز را فرو پاشانده بود. همه چیز کند و آرام بود. حتی تیک تیک ساعت هم انگار کندتر شده بود. اتوبوس برقی با حرکت کند شده بدنه گرم و فلزیش از سر خیابان پیش آمد و گذشت. انگار که آدم ها به تماشای فیلمی نشسته باشند که صدا و حرکت در آن به کندی می رود. همه چیز نرمتر شده بود و روی هیچ چیز نمی شد حساب کرد. چقدر دلش میخواست بلند شود و بازی کند. چشم بچه ها دوخته بود که از نرده ها بالا میرفتند، سافت بال بازی میکردند و در آن رخوت گرم با کفش اسکیت این سو و آن سو میرفتند. سرش چقدر سنگین بود، خیلی سنگین. کرکره های پلک هایش داشتن به پایین کشیده میشدند. صدف دریایی کنار گوشش بود. آن را محکمتر به گوش فشرد. موجها مثل طبل بر ساحل می‌کوفتند و وقتی که پا پس می‌کشیدند بر شنها کف بر جا می‌گذاشتند و حباب‌هایشان چند لحظه بعد مثل رویایی می‌ترکیدند و محو می‌شدند. بعد موجها و کف‌های دیگری از راه می‌رسیدند. خرچنگ‌های کوچک خیس از آب شور در خیزاب‌های قهوه‌ای غلط و باغلط می‌زدند و جنب و جوش می‌کردند. آب سرد سبز بر شنها می‌کوفت و صدایش به تنهایی چه تصویرهایی در ذهن برمی‌انگیخت. نسیم اقیانوس پیکر کوچک جانی بیشاپ را نوازش می‌داد. حالا ناگهان انگار که آن بعد از ظهر داغ دیگر داغ و ملال‌آور نبود. تیک تاک ساعت سریع‌تر شده بود و سر و صدای حرکت اتوبوس‌های برقی شتاب بیشتری گرفته بودند. انگار که دستی بر پشت رخوت دنیای تابستانی ضربه زده و آن را با صدای گرام گرام به امواج بر ساحلی ناپیدا و درخشان بیدار و زنده کرده باشد. روزهای بعد صدف دریایی به چیزی گرانقدر تبدیل شد. از آن پس هر وقت که ساعتهای بعد از ظهر طولانی و ملال‌آور می شد، پسرک صدف را به لاله و سوراخ گوشش می چسباند و برای تعطیلات به شبه جزیره‌ای بادخیز در دور دست می رفت. ساعت 4:30 را اعلام کرد. صدای گام‌های منظم مادرش بر کف براق راهرو خبر داد که وقت خوردن داروست. مادر دارو را در قاشق نقره‌ای به او داد. بدبختانه مزه دارو می‌داد. حالتی تلخ بر چهره جانی نشست. بعد که مزه شیر سرد کمی از طعم دارو کاست، به چهره دلنشین و روشن مادرش چشم دوخت و گفت: میشه یه روز بریم کنار دریا؟ آره، چرا نشه؟ اگه پدرت برای روز استقلال 2 هفته مرخصی گرفت، 2 روزه میریم تا کنار دریا، 1 هفته میمونیم و برمیگردیم. جانی با نگاهی ناخوش لم داد و گفت: من هیچ وقت دریا رو ندیدم، به جز تو فیلما. حتما ریخت و بوش با ریخت و بوی دریاچه فاکس خیلی فرق میکنه، هم بزرگه هم خیلی قشنگتر. کاش که همین الان میرفتیم. زیاد طول نمیکشه، چقدر شما بچه‌ها بی صبرین. دست خودم نیست. مادر کنار بستر پسرک نشست و دست او را در دستش گرفت. پسرک همه ی حرفهای او را نمی فهمید، ولی بعضی از تکه های حرفهایش برای او معنی داشت. اگه قرار بود که من درباره فلسفه زندگی بچه ها مطلبی بنویسم، عنوانش رو احتمالا می ذاشتم بی صبری. بی صبری در قبال همه ی چیزهای زندگی. شما باید همه چیز رو همین الان داشته باشین، وگرنه فایده ای نداره. فردا خیلی دیره، دیروزم که گذشته و رفته. شما بچه ها از تیر و طایفه عمر خیامین، عمر خیامای بالقوه. پا که به سن گذاشتی خودت به این نتیجه میرسی که انتظار کشیدن و برنامه ریختن و سب کردن جز خصوصیت های آدم بزرگاست. پسرک گفت:
ولی من نمیخوام صبر کنم. نمیخوام تو رخت خواب باشم. میخوام برم دریا. ببین، هفته پیش ماجرای دستکش بیسبال بود که میخواستی. میگفتی خواهش میکنم همین حالا یه حالا. وای مامان، نمیدونی چقدر قشنگه. دستکش آخری بود تو فروشگاه. موجود غریبی بود این مادر. باز ادامه داد: یادم دختر بچه که بودم، یه بار تو مغازه ای عروسکی رو دیدم. به مادرم گفتم این آخرین عروسک تو مغازه است. ولی نبود. 10-12 تا عروسک دیگه هم مثل همون داشت. ولی من نمیتونستم منتظر بمونم. منم بی‌صبر بودم. جانی خودش رو در بستر قدری جابجا کرد. چشمانش گشاده تر و پر از نور آبی شد. ولی مامان، من نمیخوام منتظر بمونم. اگه زیادی صبر کنم بزرگ میشم و دیگه مزه‌ای نداره. این حرف مادر رو ساکت کرد. او همانطور با دستهای در هم حلقه شده آنجا نشست و چند لحظه بعد انگار که به خودش فکر کرده باشد چشمانش نمناک شد. چشمها را لحظه ای بست و دوباره گشود و گفت: بعضی وقتا فکر میکنم که شاید بچه ها از زندگی بیشتر سرشون میشه تا ما بزرگترا. بعضی وقتا فکر میکنم که حق با توه، ولی جرات ندارم اینو بهت بگم. خلاصه قاعده است. پسر گفت: کدوم قاعده مامان؟ مادر محکم و به شکلی غریب گفت: قاعده تمدن، ولی تا جوونی از زندگیت لذت ببر. جانی صدف را به گوش خودش چسباند و گفت: مامان، میدونی دوست دارم چه کار کنم؟ دوست دارم همین الان کنار دریا باشم، بودو هم طرف آب، دماغمو با انگوش بچسبم و داد بزنم سنگ گذادم به قیصری، خاک تو سر عقب سری. جانی این را گفت و خندید. جایی در طبقه پایین تلفن زنگ زد. مادر از جا برخاست و رفت که جواب بدهد. پسرک بی صدا دراز کشید و گوش سپرد. دو روز دیگر گذشت. جانی سرش را به سوی صدف خم کرد و آهی کشید. دو روز تمام. اتاق تاریک شده بود. ستاره ها در قاب شیشه‌ای پنجره بزرگ گرد آمده بودند. بادی درخت ها را می جنباند. بر آسفالت پیاده روی زیر پنجره صدای قشقش چرخ اسکیت می آمد. جانی چشمهایش را بست. از طبقه پایین صدای به هم خوردن ظرف و ظروف شنیده می شد. مامان و بابا داشتن شام می خوردند. بابا خنده بم و از ته گلوی خود را سر داد. بر ساحل نهفته در دل صدف امواج پیاپی پیش می آمدند و بعد یک صدای دیگر: آنجا که امواج سر بر می دارند، آنجا که امواج بازی می کنند، آنجا که در روزی تابستانی مرغ های دریایی در ارتفاعی اندک در پروازند. پسرک گفت: آها، صدای کیه؟ جانی گوش سپرد. عضلاتش منقبض شد. چشمایش را برهم زد. صدایی به نرمی از دور می گفت: آسمان صاف اقیانوس، نور خورشید بر امواج، آهای بکشید تنابها رو دلاوران من. همچون یک صد صدا بود که همراه با قشقش پاروها در حلقه های فلزی به آواز می خواندند: بر کشتی ها عازم دریا شوید. و بعد صدایی دیگر، یکه و آرام، بر زمینه صدای موج و باد اقیانوس: به سوی دریا بیایید، دریای پشتک و واروزن، آنجا که امواج عظیم با هم دست و پنجه نرم می کنند و متلاطم می شوند. به سوی آبهای شور پرتلعلو بیایید، بر مسیری که به زودی خواهید شناخت. جانی صدف را از گوشش جدا کرد و به آن خیره شد. پسرکم، دوست داری که به سوی دریا بیایی؟ پس دست مرا بگیر پسرکم، فقط دست مرا بگیر پسرکم و همراه من بیا. جانی لرزان باز صدف را به گوشش چسباند. نفس زنان صاف در بستر نشست. قلب کوچکش بر قفسه سینه‌اش می‌کوفت. در ساحل دوردست امواج بر شنها می‌کوفتند. هرگز صدف قشنگی دیده بودی؟ درخشان و مانند مارپیچی از مرواری. دهانش فراخ است، هرچه جلوتر می رود باریکتر می شود تا اینکه سوراخش انگار که به کلی بند می آید. ولی پسرکم، صدف در جایی به انتها می رسد که صخره های ساحلی در دریای آبی فرو نشستند. جانی انگشتانش را محکم روی لبه مدور صدف کشید. بله، درست بود. صدف می پیچید و می پیچید
تا دیگر نمیتوانستی ببینی به کجا میرسد. لبهای جانی به هم فشرده شد. مادر چه گفته بود؟ بچه ها، فلسفه، بچه ها، بی صبری، بله، بی صبری بود. چرا که نه، دست آزادش را مشت کرد و بر لحاف کوبید. جانی؟ پسرک زود صدف را از گوشش جدا کرد و زیر ملافه پنهان کرد. پدرش از راه پله ها پایین می رفت. سلام پسرم. سلام بابا. کمی بعد پدر و مادر غرق در خواب بودند. مدت ها از نیمه شب می گذشت. جانی خیلی آهسته صدف دوست داشتنی را از زیر ملافه بیرون آورده و به سمت گوشش برد. بله، امواج هنوز آنجا بودند. از دور دست صدای قشقش پاروها در حلقه های فلزی، صدای گروپ گروپ باد در شکم بادبان بزرگ و آواز دست جمعی قایقرانان بر باد شور دریا به گوش می رسید. پسرک صدف را محکم تر به گوشش فشرد. صدای پاهای مادر در راهرو تنین انداخت. داخل اتاق جانی شد و گفت: صبح بخیر پسر. خواب که نبودی؟ بستر خالی بود. در اتاق چیزی نبود به جز آفتاب و سکوت. آفتاب همچون بیماری با سر درخشانش بر بالش آرمیده بود. لحاف آن پرچم سرخ و آبی سیرک به کناری زده شده بود. بستر مثل چهره پیرمردی پریده رنگ، پرچین و شروک بر جا مانده و خالی خالی بود. مادر نگاهی بر بستر انداخت و اخمی بر چهرهش نشست. پا بر زمین کوبید و داد زد: امان از این بچه شیطون. حتما رفته با بچه های شر همسایه بازی کنه. اگه دستم بهش برسه. حرف خودش را برید و با لبخندی افزود: اگه دستم بهش برسه اونقدر میبوسمش که هلاک شه. بچه ها چقدر بی صبرن. به طرف تخت خواب رفت و شروع به مرتب کردن لحاف کرد. در این حال نوک انگشتانش زیر ملافه به چیزی خورد. دست کرد و جسم براقی را از زیر نور آفتاب بیرون کشید. لبخندی بر لبانش نشست. صدف دریایی بود. صدف را محکم گرفت و محض تفریح آن را به سوی گوشش برد. چشمانش گشاد شد و دهانش باز ماند. اتاق با رنگهای روشن چرخ و فلکواره لحاف تکدوزی شده و راهروی محصور در شیشه ها دورش به چرخش در آمد. صدف دریایی در گوش او می قرید. امواج بر ساحلی دوردست می کوبیدند و بر خط شنهای کناره آب کفی سرد بر لب می آوردند. بعد صدای قرش قرش پاهای کوچکی بلند شد که بر شنهای ساحلی می دویدند و صدای نازک پسر بچه‌ای که داد می کشید: هی بچه ها بدوین، سنگ گذاتم به قیصری، خاک تو سر عقب سری. و بعد صدای شیرجه و دست و پا زدن پیکری کوچک در میان آن امواج.